खाली खाली अखियों में तू ही बसा था, मन्नत मुराद मेरी तू ही दुआ था। रिश्तों के मान सारे झूठी कहानियां, होती ना आसान रब्बा याद भुलानियां। हो हारा दिल सजना वे, हारा दिल सजना वे, ओ सजना वे। مامان من هیچ نسبتی با تو نداره. مامان گناهکارش نکن. ای بچه چرا بینمون اومد؟ چرا اومد؟ چرا اومد؟ کاش این بچه هیچ وقت تو زندگی مامانم نمی اومد. آبده دخترم دست نزن. من دخترتون نیستم. من دخترتون نیستم. دلتون پسر میخواست نه؟ الان صاحب پسر شدین. من الان مامانمو میخوام زنده و سالم. کشتینش بابا. مامانمو کشتین. مامانمو کشتین. دیگه اسم منو نیارین. اسم منو نیار. مامان شما رو کشتن. منو ببخشه گفته. منو ببخشه گفته. ابرار. بله ابرار. چی؟ انا لله و انا الیه راجعون. باشه من میام. چی شده؟ چرا حرف نمیزنیم؟ بگو چی شده؟ شکفته به رحمت حق پیوست. دکتر صبیحه بهم گفته بود که این زایمان براش ممکنه سخت باشه. سنش هم زیاد بود و تو دوران بارداریم فشار خون و هزار درد و مرض دیگه هم هست. به هر حال باید بریم اونجا. ابرار و دختراش الان به همون خیلی نیاز دارم. و در ضمن تو این اتفاق ما هم تا جایی مقصریم. برو حاضر شو. امکان نداره. من به هیچ وجه نمیرم. پامو اونجا نمیذارم چون مسخره مردم میشم. باشه من میرم. خوبه؟ مادر خیلی بدبختی بود. نه خوشحالی دختراشو دید نه پسرشو. به جز افسوس خوردن چه کاری میشه کرد؟ امانت خدا بود و خداوند پیش خودش برش گردونده. من اون سالها همو میشناختیم. میدونین این روزای آخر خیلی حرفای ناامید کننده ای میزد. از یه طرف عجله برای ازدواج دخترش، از یه طرف دیگه اون شرایطش. با اون شرایطش چه حرف خوشحال کننده ای میزد؟ این مردا که خیلی بی احساسن. به زنا مثل یه ماشین برای بچه دار شدن فکر میکنن. به این فکر نمیکنن که ماشین هم ممکنه گاهی از کار بیفته. راستی زیبا، از بچه خبر داری؟ تا کی بیمارستان میمونه؟ آبجی بچه فعلا خیلی ضعیفه. بهتره که یه چند روزی توی دستگاه باشه. حداقل خدا رو شکر که اون بچه خواهرایی داره که مواظبش باشن. حالا دیگه شما دوتا باید حسابی قوی باشین. اون بچه الان مسئولیت شماست. آره والا همینطوره. حداقل قبل رفتنش شوهر و دخترشو به آرزوشون رسون. ولی بیچاره جون خودشو از دست داد. ما همچین آرزویی نداشتیم تا وقتی که داداش نداشتیم. تو زندگیمون هیچی کم نبود. اما الان دیگه هیچی نداریم. هیچی. هیچ کس جای خالی اونو پر نمیکنه. آبده
عرفان، همه چی تموم شد، همه چی نابود شد. خانوادم، خوشبختیم، همش نابود شد. شکفته خیلی ازم ناراحت بود. من چطور نفهمیدم؟ صبور باش ابرا، صبور باش. نتونست حرف دلشو بزنه، نتونست شکایت کنه، همینجوری رفت. عرفان شکفته با من کار خوبی نکرد. صبور باش ابرار، صبور باش. با گریه کردن اینجا نشستن همه چی مثل قبل نمیشه ابرار. بچه ها الان تنها بهت نیاز دارن. با نشستن و گریه کردن هیچی درست نمیشه. بریم داداش، زود باش بریم. چی کار کنم عرفان؟ چطوری برم خونه؟ دخترای من که حرف زدن به کنار، حتی نمیخوان قیافه منو هم ببینن. شکفته که خودش از زندگیم بیرون رفت. حالا دخترم هم ازم متنفر شدن و نمیخوان منو ببینن. تو باید صبور باشی مومنه. این شاید سخت‌ترین کار توی زندگی باشه، اما بازم باید این کارو بکنیم. ما با رضایت خودمون به دنیا میاییم و از دنیا میریم. فقط مامانم نمرده روحام، همه احساسات درونی و پیوندهای منم مرد. خاله بتول عمدن اونو خونش دعوت کرد و جلوی همه بی‌آبروش کرد. اون میدونست که مامان نمیتونه این ضربه رو تحمل کنه و با اون وضعش حتی میتونه جونشو از دست بده. این یه اتفاق نبود، این یه نقشه با فکر رو از پیش تعیین شده. تو دیوونه شدی دختر؟ این چه حرفیه که میزنی؟ مومنه اینجوری نیست. دقیقاً همینه. مگه من چی کار کرده بودم؟ چه بدی کردم؟ چه بدی در حقش کردم؟ یا اون مامان منو ازم گرفت. کسی اینقدر بیرحم، اینقدر ظالم مگه میتونه وجود داشته باشه؟ ساکت شو مومنه. مامان هر کاری کرد چون حق داشت. جای اون هر کسی بود همین کارو میکرد. ما این موضوع رو ازش پنهون کردیم. اشتباه از خاله هم بود. تو چرا راجع به مامانم این حرفا رو میزنی؟ الان وقت این حرفاست. من فقط حرفشو زدم، بعد تو اینقدر ناراحت شدی؟ به خاطر حرفای مامان تو مامان من جونش از دست داد. حالا حتی ناراحتم نیستی؟ ناراحتم که الان اومدم پیشت. مومن غم‌هات و ناراحتیات از من جدا نیست. تو چرا نمیفهمی؟ اونی که غم میده چطور از همدردی و تسلی حرف میزنه؟ لطفاً رو من حتی از شنیدن اسم این عشقم متنفر شدم. لطفاً داداش روحام، ما رو به حال خودمون بذاریم، ما رو ببخشین و از پیشمون بریم. شما ناراحتی ما رو درک نمی کنین. اگه من واقعیت رو بگم اون وقت شما فکر میکنین که دارم از حدم میگذرم. برای همین از اینجا برین و ما رو به حال خودمون بذارین. من ناراحتی شما رو درک میکنم. نمیدونم چرا نمیفهمیم. ما نمیخوایم بفهمیم، هیچی رو نمیخوایم بفهمیم. پس لطفاً از اینجا برو. یعنی تو انقدر ذهن محدودی داری که همچین حرفی میزنی؟ من اینو نمیدونستم.
چجوری زندگی میکنی؟ اگه از لحاظ پزشکی همه چی خوبه، پس هر وقت بخوای میتونی بچه دار بشی. خب این کجاش خجالت آوره؟ تو غرب که ازدواج کردن تو سن 40-50 سالگی یه امر عادیه. ببین جبار، سبک زندگی و افکار غربی اینجا به درد نمیخوره. اون اگه مشکلی نداشته پس چرا مرده؟ روش تو واقعا فکر نمی کنی؟ این حرفایی که میزنی اینا همش حرفای مامانته. حداقل برای عرض تسلیت که باید بری. ببین الان اونا عزادارن و تو باید کینه‌های قدیمی رو فراموش کنی. من با اونا هیچ دوستی ندارم. این تسلیت و عزاداری از من بر نمیاد. یکی میخواسته بمیره، خب حالا مرده. عزاداری چه کاریه؟ آدم باید ذره انسانیت داشته باشه، نه باید ظالم باشه. اگه تو برای عرض تسلیت نمیخوای بری، خب نرو. اما اینجوری غم دیگران رو مسخره نکن. جبار پسرم. خب پسرم، من حرفاتو ناخواسته شنیدم. تو کاملا درست میگی. اما پسرم، بعضی غم‌ها اونقدر سنگینن که برای تسلی دادن و همدردی حرف و کلمه کم میاریم. من خودمم میخوام اونجا برم، اما نمیدونم که چطور با خانواده مؤمنه روبرو بشم. اتفاق بدی براشون افتاده. مامانشون از دست دادن، بچه‌م که توی بیمارستانه. اما بازم شما باید برین. آره، من میخوام اونجا برم، ولی لطفاً شما هم با من بیاین. مامان لطفاً، من اصلا نمیتونم توی اینجور مراسم ها راحت باشم. شما لطفاً با جبار بریم. همه بدتون نیاد، ولی تقصیر از تربیتتونه. هرچقدر که شما اجتماعی هستین، دخترتون 1% هم به شما نرفته. اون وقت من مجبورم این روزا رو ببینم. ببینم نکنه تو عقلتو از دست دادی؟ این چه طرز حرف زدن تو با شوهرته؟ تلاش کن با اون تفاهم داشته باشی، وگرنه با این حرفای احمقانه‌ای که میزنی اون فقط ازت دور میشه. بعد بشین و گریه کن. فکر کردین خودم خوشحالم؟ من هنوز ازدواجو درک نکردم. الان تفاهمو چجوری درک کنم؟ تو میدونی این علنگوها رو وقتی به دنیا اومدی بابات برام هدیه آورده بود. تو بزرگترین خوشحالی زندگیمون بودی. بابات اون زمان کار خوبی نداشت، ولی نمیدونم چطوری خریده بود. تا الانم همیشه ازش میپرسم. بابا خیلی رمانتیک بوده نه؟ مامان بابا تو مسخره میکنی؟ تو یه کاری کن. تو تلاش کن که این علنگو رو بتونی با لباس شب عروسیت ست کنی. در ضمن
من برای عابدم یه سفارش دارم. دخترم، اینو که میبینی سرویس طلای عروسیته. یکی اینم یکی دیگه است. اونقدر گرون نیست، ولی یه یادگاری از مامانت فرض کن و نگهش دار. یعنی چی یادگاری؟ این چه جمله عجیبی بود؟ من از شما یادگاری نمیخوام. من فقط خود مامانمو میخوام. همیشه. خدا کنه غم باشه یا خوشحالی، من از شما چیزی نمیخوام. من فقط شما رو میخوام. همیشه. تو تمام لحظات زندگیم. متوجه شدین مامان؟ وقتی ما به دنیا میایم تو تقدیرمون سالهای عمرمون نوشته میشه. تاریخ اولین سال زندگیمون رو میدونیم، ولی هیچ کدوممون آخرین سال زندگیمون رو نمیدونیم. اونو فقط خداوند میدونه. وقتی خداوند همه تصمیماتو میگیره، ما چرا از همدیگه ناراحت میشیم؟ مامان شما چتون شده؟ چرا این حرفا رو میزنی؟ نکنه بابا بهتون چیزی گفته؟ اون هیچ وقت چیزی نمیگه. من همیشه این فکر رو میکنم، خدا کنه که تو خونم خوشحالی برگرده، شیطنتوی شما دوتا برگرده. دیگه نمیتونم ناراحتی رو تحمل کنم. شما به خاطر ما نگرانی. من بهتون قول میدم من خودم همه چی رو درست میکنم. فقط شما خوشحال باشین. خداوند همیشه خوشحال نگه داره و به شما عمر طولانی بده. این علنگوها رو دستم بندازین. بده. انگار برای من ساخته شده. منو ببخشید. لطفاً دوباره برگرد. لطفاً منو ببخش مامان. دیگه دعوا نمی کنم. دیگه سرزنشت نمی کنم مامان. من فقط شما رو میخوام مامان. من بهتون گفته بودم که فقط شما رو میخوام. بهتون گفتم که خودتون رو میخوام. فقط خودتون. من نمیخوام ازدواج کنم. من نمیخوام. فقط شما رو میخوام. فقط شما رو میخوام.
ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. خیلی عجول بود. عجل بازی اون باعث شد من تنها بشم. شکفته خیلی زیاده روی کرد. زیاده روی؟ کاری که خودتون کردین چی؟ به اون چی میگن بابا؟ ها؟ چقدر اون اذیت میشد، چقدر مامانم تو استرس بود به خاطر خوشحالی تو، برای اینکه فقط خوشحالی خودت برات مهم بود. تو یه بار تلاش نکردی ببینی که تو چه مشکلی، چه اذیتی و چه استرسیه. هیچ وقت ندیدی. من قبول دارم دخترم، من در حقش خیلی بدی کردم، اما شاید در اون زمان فقط من به این فکر بودم که بتونم پسردار بشم. اما حالا من هر لحظه از این فکرم پشیمونم. هر لحظه. من وقت رفتنش نتونستم خوشحالش کنم. با حسرت ازدواج تو اون این دنیا رو ترک کرد و رفت. اون حتی به هم فرصت نداد من ازش عذرخواهی کنم. دخترم، نمیدونم این بار سنگینو چطور رو دوشم بکشم. معذرت برای اشتباه بابا، نه برای ظلم. تو به مامانم ظلم کردی. اینو میدونستی که اون تواناییشو نداره، قدرتشم نداره. تو فقط به فکر خودت بودی، فقط خودت. اون رفت. خودخواهی تو جون اونو گرفت بابا. تو قاتل مامانمی. تو بهش ظلم کردی. برای چی اومدین اینجا؟ اومدین که بدبختی ما رو ببینین؟ یا اومدین که بهمون بخندین؟ یا اینکه میخواستین ببینین بعد مرگ مامانمون چه کاری میتونیم بکنین که ما هم بمیریم؟ چرا مزخرف میگی؟ بابا تو خواهرت کجان؟ صداشون بزن. چرا؟ اونا رو هم میخواین بکشین؟ چون مطمئنم برای شما زیر پا کردن زندگی یک نفر یا بی‌آبرو کردن و از بین بردنش کار سختی نیست. من نمیفهمم که خدا شما رو برای چی انسان خلق کرده و به دنیا فرستاده، چون در درون شما چیزی به اسم انسانیت وجود نداره. عابده، عمه این درست نیست. باید از اینجا بریم. احتمالا نباید اینجا میومدیم. هرچی فکر میکنم حقتون اینه که شما رو فرش زیر پامونم حساب نکنیم. نه همدردی، نه تسلیت و نه پیوندی. شما اصلا لیاقتشو نداریم. نمیخوایم. این تسلیت دروغینتون رو نمیخوایم، چون این مامانمو بر نمیگردونه. میتونین از اینجا برین. عابده، به خودت بیا، برو داخل.
گفتم برو داخل. آبده درست حرف بزن. ایشون مادر شوهر مومن است، به جای مامانته. و در ضمن این چه طرز رفتار با مهمونیه که اومده؟ شما که اصلا نمیتونین اختیار زبونتون رو داشته باشین. جای مامانم نگین. این جای مامانم نیست. نمیدونم انتقام کدوم دشمنیشو از زبون گرفت. چطور زبون به دهن بگیرم؟ چطور؟ شما نباید اینجا می اومدین. کاملا درست گفتی. خیلی اشتباه کردم. جبار، من بهتون گفتم که با وصلت کردم با اینا من بزرگترین اشتباه زندگیمو کردم. درسته. پس هر جور میخواین اشتباهتون رو اصلاح کنین. اما خواهش میکنم الان از اینجا بری. لطفاً. عابد کوچیکه، احساساتی شده. من از طرفش ازتون معذرت میخوام. ما از شما نه شکایتی داریم و نه گله‌ای. شما آدمای بزرگی هستید. آدمای بزرگ هیچ وقت اشتباه نمیکنن. دارم میرم، ولی به حرفم خیلی خوب با دقت گوش کن. اگه گناه باباتونو بخواین الکی گردن من بندازین، پس اون روی منو میبینین. بریم جبار. این دیگه چیه نوشتین؟ چرا پاک نمیشه؟ این اسم دیگه از دستت پاک نمیشه. عروس شدن یکی از بزرگترین آرزوهای هر دختره، اما فکرشم نمی کردم که اینجوری بخوام عروس بشم. مؤمنه؟ ببین دخترم، کی به خونمون اومده؟ داداشت اومده. عابده، بیا دخترم تو هم ببین. این خیلی ضعیفه. دکتر گفته که خیلی مراقبش باشیم. بگیر، مراقبش باش. این آخرین یادگاری مامانته. وقتی مامانم نیست پس یادگاریشو میخوام چیکار کنم بابا؟ چرا اینو اینجا آوردی؟ اینو چرا نذاشتین همونجا بمیره؟ کاش به جای مامانم این مرده بود. اگه به من باشه خودم میکشمش. عابده، این چه حرفیه که میزنی؟ تو که میدونی این داداشته. این داداش من نیست. این باید مبارک شما باشه. عصای دستتون توی پیری که جون مامانمو ازش گرفت.
چرا انقدر گریه میکنه؟ اینجوری که هلاک میشه. بذار گریه کنه. تو تقدیرش گریه نوشته شده. بخواب. شاید گرسنه نشده. من میرم ببینم. اصلا نیازی نیست. اون گرسنه باشه یا هرچی مشکل تو نیست. بابا خودش هست. خیلی علاقه داشت نه؟ الان به علاقش برسه. بذار ببینه که پدر شدن چقدر راحته و مادر شدن چقدر میتونه سخت باشه. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. این چه مصیبتیه؟ کی تحصیلات تموم میشه که از شر این راحت بشم؟ نه پسرم نه. بسه ببین بابا اومد. نه گریه نکن عزیزم. بیا اینجا، بیا بغلم عزیزم. پسر خوب، تو پسر خوبی هستی. تو گریه نمی کنی. آفرین بیا بخور. آخور پسرم. آفرین. شما یه جوری ازم مراقبت میکنین انگار من تازه عروسم. دخترای جوون دارم، این کارا مناسب من نیست. ول کنین. دخترات باید خوشحال باشن که من ازت مراقبت میکنم. وقتی که این ورم دست و پاهاتو میبینم خیلی درد میکشم. میتونم بفهمم که چقدر اذیت میشی. بذار هر چی میخواد بگه. تو مانع این کارم نشو. اگه میدونستم پسردار شدنم باعث میشه اینقدر مراقبم باشی حتما سالها پیش این دعا رو میکردم. ای بابا، پس این یعنی نتیجه دعاهای قبول شدته؟ من فکر میکردم که حتما یه پرونده محفوظ شدم اومده بالا. حالا پرونده هر کی باشه چه فرقی میکنه؟ خداوند چقدر بهمون لطف داره نه که ما رو تو این سن صاحب فرزند کرده. تو این کارش بدون شک حتما یه حکمتی هست. گاهی فکر میکنم که مؤمنه ازدواج میکنه بعدش خیلی زود به خونش میره. فکر کردن به این موضوع منو بیقرار میکنه. بعدش عابدم ازدواج میکنه و میره. ببین، خداوند به قلبمون خیلی نزدیکه.
تو اون چیزیو که حتی نخواستی شنیده. فقط دعا کن که همه چی به خیر و خوشی پیش بره. بعد سکوت این خونه ما با خنده یه بچه کوچولومون شکسته میشه. منم بی صبرانه منتظر اون روز هستم. چی میخواستیم و چی شد؟ تو این خونه انگار دیگه هیچ کسی زندگی هم نمیکنه. खाली खाली अखियों में तू ही बसा था, मन्नत मुराद मेरी तू ही दुआ था. रिश्तों के मान सारे झूठी कहानियां होती ना आसान रब्बा याद भुलानियां. DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.